دوستان چطورید؟ امیدوارم حال همتون عالی باشه. خوش اومدید به یه ویدیو دیگه با من. امروز دارم از تهران بهتون سلام میکنم و برای اول ویدیوهای تهران اومدم به نماد شهر تهران یا نمادی که توی جهان ایران رو باهاش میشناسن، برج آزادی. برج آزادی یا اسم قدیمیش برج شهیات سال 1349 توسط معمار ایرانی حسین امانت طراحی و توسط مهندس محمد پورفتی ساخته میشه. این برج تلفیقی از معماری هخامنشی، ساسانی و اسلامی است و مهمترین نماد ایران مدرنه و اینجا رو برای بزرگداشت جشن‌های 2500 ساله شاهنشاهی وسط این میدون که بهش اون موقع میگفتن میدون شهیات یا الان که بهش میگن آزادی ساخته میشه و زیر این برج مجموعه فرهنگی و کتابخونه برج آزادی قرار داده. خب اینم از شروع ویدیوهای امروز با برج آزادی. واسه اولین مقصدمونم بریم کاخ گلستان رو ببینیم. خیلی جای باحالیه، توی عکسایی که من دیدم خیلی خوشم اومد. امیدوارم که بریم و باز باشه اول، دومی که مثل عکس‌ها قشنگ باشه. ادامه ویدیو همراه باشید. اومدیم توی کاخ گلستان. خیلی بزرگه، الان مساحتش حدوداً 4.5 هکتاره که میگن الان 1/10 مساحت قبلنه و اینکه از قسمت‌های خیلی متفاوت تشکیل شده. اونور تخت مرمر، اینجا امارت شمس‌العماره است، کنارش امارت بادگیر از کاخ اصلی و چندین تا قسمت دیگه تشکیل شده. حالا با هم میریم با جزئیات بررسیشون میکنیم، بهتون نشون میدم. خیلی اینجا جای قشنگیه و اینکه تاریخش هم برمیگرده به حدود بیشتر از 440 سال پیش. دوران شاه عباس صفوی اینجا رو نسبت دادم، ولی تغییرات اصلیش مربوط میشه به دوران قاجار که آقا محمد خان قاجار اینجا تاجگذاری میکنه و کل قاجار، یعنی کل شاهان قاجار تا رضا شاه پهلوی اینجا تاجگذاری میکنن و همین دیگه. حالا بریم با هم داخل رو ببینیم، همراه باشید. خیلی جای باحالیه. بعد از اینکه کلی سینجین کردم واسه چی میخوایم ویدیو بگیریم اینا، در بعد ورود به کاخ این ویویی هست که از کاخ دارین. بریم حالا دیگه قسمت‌های مختلف کاخ رو ببینیم و اینکه بیلتو بهم بده. اینکه اینجا بخشای خیلی زیادی رو شامل میشه و اینکه بخوایم از همه بخشا فیلم برداری کنیم باید برای هر کدوم یه بلیت جداگونه بگیریم که واسه 2 نفر اینجا شد 92 تومن واسه کل مجموعه. خب اولین قسمتی هم که قراره بریم بازدید داشته باشیم از بخش تخت مرمره. بنای اولیه تالار توسط کریم خان ساخته میشه و تخت موجود در این تالار به دستور فتحعلی شاه از سنگ مرمر یزدی توسط حجاران اصفهانی شبیه تخت سلیمان نبی که بر روی دوش پریان و دیوها حمل میشه ساخته شد. در دوران قاجار این تالار محل برگزاری بارعام، سلام و تاجگذاری بوده. در بالای دیوارهای اطراف تخت 6 پورتره از تصاویر مردان و زنان اروپایی وجود دارد و آینه‌های بلند زیر آنها هدیه سران خارجی به فتحعلی شاه بوده. در طول تاریخ این تالار شاهد اتفاقات زیادی بوده
مثلا اعلام سلطنت رضاشاه با لباس نظامی و صندلی روی تخت. آقا محمد خان قاجار بعد از لشکرکشی به شیراز در سال 1170 و ویران کردن قصر وکیل، آینه‌های قدی، درهای خاتمکاری، پرده‌های نقاشی و ستون‌های مرمری اون کاخ رو به تهران میاره و در ساخت دوباره ایوان مرمر به کار میبره و در نتیجه این اقدام سقف این ایوان به اندازه ستون‌های مرمری قصر وکیل بلندتر میشه. در دو طرف تالار 2 اتاق به نام‌های گوشواره وجود داره که محل انتظار مهمان‌های دربار به خصوص سفرا بوده. بین گوشواره و تالار راهروی به نام غلامگردش وجود دارد که محل رفت و آمد گارد سلطنتی است. خلوت کریم خانی ایوانی 3 دهنه است که بین ایوان مرمر و کاخ اصلی قرار دارد. سنگ مزار ناصرالدین شاه با پیکر حجاری شده شاه روی آن در اینجا قرار داره و این سنگ از نزدیک حرم عبدالعظیم به اینجا منتقل شده. تختی که در این عمارت قرار گرفته دومین تخت مرمر فتحعلی شاه بوده که به منظور استفاده در مراسم‌های غیر تشریفاتی مورد استفاده قرار می گرفته. حوض جوش وسط خلوتگاه محل جوشیدن قنات بوده که از این مکان به سمت باغ‌های سلطنتی جاری می شده. موزه اختصاصی در شمال کاخ گلستان و در طبقه زیرین تالار سلام قرار داره. این مکان بعد از اولین سفر ناصرالدین شاه به فرنگ ساخته میشه. تا قبل از این هدایای ارزشمند پادشاهان اروپایی و اشیای ارزشمند پادشاهان پیشین مثل تاج آقا محمد خان به خاطر ارزشی که داشتند در تالار سلام نگهداری می شدند تا اینکه در دوره پهلوی دوم به مناسبت مراسم تاجگذاری تغییراتی در بنا انجام می گیره و گچبری هایی به دیوار و سقف ها اضافه میشه و اشیای نفیس دربار به اینجا منتقل میشن و به صورت مجموعه‌ای به نام موزه مخصوص در معرض دید عموم قرار میگیره. قبل از اینکه بنای کاخ اصلی به صورتی که الان میبینید ساخته بشه، عمارتی به عنوان الماسیه وجود داشته که به عنوان یک کاخ حکومتی مورد استفاده قرار میگرفته. اما ناصرالدین شاه بعد از دیدن کاخهای اروپایی تصمیم میگیره مکانی به عنوان موزه و همچنین برگزاری مراسم تشریفاتی از جمله مراسم سلام بسازه و از طرفی مکان مناسبی برای مهمانهای خارجی هم باشه. به همین منظور دستور میده تالارهای قدیمی و جدید رو یک پارچه کنن و ظاهر کاخ رو به صورتی که الان میبینید در میاد. یک کاخ اصلی با 5 تالار و 2 حوضخانه قرینه زیر تالارها. تالار آینه به خاطر ظرافتی که در آینه‌کاری و گچبری برای این تالار به کار گرفته شده به این نام مشهوره. اگه به محل تلاقی سقف و دیواران نگاه کنید، قصیده هایی وجود داره که به خط نستعلیق نوشته شده و تاریخ ساخت و پایان بنا که 8 سال میشه در این قصیده ها موجوده.
تالار سلام یا اتاق موزه بعد از اینکه ناصرالدین شاه برای اولین بار به فرنگ مسافرت کرد و موزه‌های متعددی را دید، به عنوان اولین موزه برای به نمایش گذاشتن اشیاء نفیس ساخته شد. بعد از ساخت این بنا، تمام اشیاء گران قیمت و نفیس سلطنتی و همچنین هدایای شاهان دور تا دور این تالار به نمایش گذاشته شد. به همین دلیل به اتاق موزه شهرت پیدا کرد. اما بعد از انتقال بعضی از این اشیا به مکانی امن‌تر، چون از این بخش از کاخ برای برگزاری جشن‌ها و مراسم سلام پادشاهی استفاده می‌کردند، این بنا به تالار سلام شهرت یافت. در دوره پهلوی دوم برای تاجگذاری محمد رضا شاه تعمیراتی برای استحکام بخشی قسمت‌های مختلف کاخ انجام گرفت. از این زمان بود که اسم تالار از تالار سلام به تالار تاجگذاری تغییر کرد. مراسم رسمی تاجگذاری با آوردن درفش شاهنشاهی و پرچم ایران به تالار آغاز می شود. در انتهای این تالار ماکت 3 قطعه از اشیاء نفیس سلطنتی دیده میشه. تخت طاووس معروف که ناصرالدین شاه به او تکیه زده، صندلی کنار تخت به نام صندلی نادری و تاج کیانی که در یک محفظه شیشه‌ای قرار دارد. تالار عاج طبق شواهد قبل از تالار سلام و آینه ساخته شده. این بنا با 3 ارسی 3 دری و ایوانی با 6 ستون برای پذیرایی از مهمانها در مراسم دربار مورد استفاده قرار می گرفته. در دوره ناصرالدین شاه این ایوان برای هماهنگی با بقیه کاخ حذف می شود. تالار ظروف در گذشته حد واسط اندرونی و بیرونی مجموعه بوده. در دوره پهلوی دوم به شکل فعلی در آمده و به موزه ظروف تبدیل شده. در نتیجه تعدادی از ظروفی که به پادشاهان قاجار هدیه داده شده بودند از مخازن و عمارت تالار سلام و زیرزمین شمس‌العماره جمع آوری و به این مکان منتقل میشن تا در ویترین ها به نمایش در بیان. معروفترین ظروف این بخش ظرف‌های جواهرنشان اهدایی ملکه ویکتوریا، ناپلئون بناپارت و نیکولای اوله. اگر در طرح بعضی از سرویس‌های چینی دقت کنید، گاهی روی آنها نام فتحعلی شاه هوالله سلطان فتحعلی شاه قاجار ذکر شده. امیدوارم تا اینجا یه ویدیو مورد پسندتون بوده باشه و اینکه دلیل صداگذاری کردن این ویدیو به خاطر اینه که داخل که اشیاء قدیم تالارها هست اجازه فیلم برداری با چیزی جز خود گوشی رو نمیدن، یعنی با میکروفون و گیمبال و چیزای وسایلی که همراهمون هست نمیدن. به خاطر همین مجبور شدم فقط ویدیو رو بگیرم و روش صداگذاری کنم. پس امیدوارم که خوب شده باشه. برفتم بر در شمس‌العماره، همون جایی که دلبر خانه داشت. برفتم بر دم در، زدم من حلقه بر در. بیامد پشت اون در، بگفتا کیستی تو؟ گفتمش من در رو وا کن، من مسکین در رو وا کن. یکی از دلایل ساخت این عمارت 5 طبقه این بوده که ناصرالدین شاه و اطرافیانش شهر تهران را از فراز باغ گلستان تماشا کنند. کاربرد دیگه این بنا پذیرایی از مقامات سرشناس در ایوان بوده. این بنا به وقت طلوع آفتاب که شعاع خورشید روش میافتاده درخشش مضاعفی پیدا میکرده. همین دلیل کافی بوده که تا این بنا رو به اسم شمس‌العماره به معنای عمارت خورشید بنامند.
گلستان. امیدوارم که خوشتون اومده باشه و اینکه من دیگه خیلی خستمه. از دیشب که از شیراز حرکت کردیم هنوز غذا درست نخوردیم و بریم الان هتل رو تحویل بگیریم و بریم سریع نهار بخوریم. دارم میمیرم از گشنگی. و تا ویدیو بعدی خدافظ.